فرید مظفرов سردار ریاست تندرستی ولایت مختار کوهستان بدخشان با اتهام فسادکاری بازداشت شده است. نظر خود او به قضیه معلوم نیست و نزدیکانش هم از صحبت خودداری میکنند، ولی روز 5 دکبر سال 2022 در حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان خبر بازداشت فرید مظفرов را به رادیوی آزادی تصدیق کردند. مظفرов به فسادکاری گمانبر دانسته می شود و پروندهش را دادستانی ولایت تحقیق دارد. فرید مظفرov از وظیفه‌اش برکنار شده است تا انجام تفتیشات و برآمدن قرار دادگاه ما دیگر شرح دادن نمیتوانیم. گفتند در حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان همین طور سه منبع مستقل رادیوی آزادی گفتند فرید مظفرov روز 3 نوامبر بازداشت شده است. به گفته منابع آزادی سردار همکنون سابق ریاست تندرستی ولایت مختار کوهستان بدخشان برای یکی از طبیبان 2 شتات یا جای کاری جدا کرده یک معاش را با آن طبیب تقسیم کرده است. پیوندان فرید مظفرov از صحبت در این موضوع خودداری کردند. معلوم نیست که آیا مظفرov با وکیل دفاع تامین شده است یا نه. ساحه تندرستی یکی از فسادزده ترین ساحه‌ها در تاجیکستان به حساب می رود و هر سال درباره بازداشت چندین طبیبان با اتهام گرفتن پول از کار افتادگان خبرها به دست می رسند، ولی برخی منتقدان می گویند مقامات تاجیکستان در مبارزه با کروپسیا خود را با شکار ماهیچه‌های چون معلمان و طبیبان یا کارمندان جماعت‌ها محدود کرده به نهنگ‌های بزرگ اقیانوس فساد این کشور که اکثرش در رده‌های بالای حکومت پشتیبان‌های قوی دارند کار نمیگیرند. تاجیکستان در عموم در بین کشورهای اصلا فسادزده دنیا جای گرفته. بنا به ارزیابی اخیر سازمان ترانسپرنسی اینترنشنال در بین 180 کشور از لحاظ سطح فساد در مقام 150 جای گرفته است.